اینک توجه فرمایید به داستانی از سلسله داستان‌های عبرت انگیز. داستان کنونی ما تحت عنوان کلید بدیها می باشد. داستان را با هم می شنویم. می گفت دوست صمیمی داشتم که برایم مانند برادر بود. او هفته یک گذشته در یک تصادف کشته شد. از الله متعال برای او مغفرت و رحمت می خواهم. اما مشکل اصلی این بود که دوست من از اینترنت استفاده می کرد و علاقه عجیب به سایت های غیر اخلاقی و جمع‌آوری تصاویر جنسی داشت، تا جایی که خودش یک سایت مستهجن و مبتذل حاوی تصاویر غیر اخلاقی را طراحی کرده بود. حتی تعداد زیادی از کاربران در سایت وی ثبت نام کرده بودند و سایت به طور اتوماتیک هر مدت یک بار تصاویر جنسی را به ایمیل های آنها ارسال می کرد. اما او ناگهان از دنیا رفت و مصیبت بزرگ این بود که ما رمز عبور سایت را نداشتیم که آن را تعطیل کنیم. در مسجد در حالی که منتظر بودیم نماز جنازه بر وی خوانده شود، به این فکر می کردم. پشت سر جنازه در حالی که او بر دوش مردان بود، به همین فکر می کردم در قبر چه چیزی در انتظار او خواهد بود. به قبرستان رسیدیم، قبرهای ساکت و وحشتناک. مردم دور قبر او جمع شده بودند. به داخل قبرش نگاهی انداختم. وای خدای من، در این قبر چه حالی خواهد داشت؟ بعضی ها داشتن گریه می کردند. با خودم گفتم آیا گریه اینها سودی برای او خواهد داشت؟ دفنش کردیم و سپس رهایش کردیم و برگشتیم. مادرش در خواب دیده بود که کودکانی بر قبر او ادرار می کنند. درباره تعبیر این خواب می پرسید، اما بیچاره نمی دانست چی خبر است. وقتی رویای او را شنیدم با خود گفتم این خواب نیاز به تعبیر ندارد، معناش واضح است. این کودکان کسانی هستند که عکس‌های مستهجن و مبتذل برایشان فرستاده شده و آنان نیز آن عکس‌ها را به کسان دیگری که نمی‌شناسند می‌فرستند. چه مصیبت بزرگی! چطور خواهد توانست گناه اینان را به دوش کشد؟ هر کس به سوی یک گمراهی دعوت کند، به مانند گناهی کسانی که از وی پیروی نمایند بر دوش او خواهد بود و از گناهان آنان چیزی کم نمی شود. خیلی سعی کردم با او کمک کنم. برای شرکتی که آن سایت را پشتیبانی می کرد نامه ای نوشتم که اشتراک وی را لغو کند. برایش نوشتم خواهش می کنم، او مرده است. اما توجهی نکردند. نشستم و به حال و روز او فکر کردم. چقدر به او می گفتم چطور می خواهی گناهان دیگران را به دوش بکشی؟ چگونه می خواهی کلید برای بدی ها باشی؟ چطور خواهی توانست گناهان آنان را در روز قیامت بر دوش خود حمل کنی؟ اما او به سخن من اهمیتی نمی داد. فکر می کرد جوان است و می خواهد خوش بگذراند و این کارهایش فقط برای تفریح است. پناه بر الله، چه جوانان و دخترانی که با دیدن تصاویر مستهجن و مبتذل او رو به فحشا آوردند. او مرد، اما روز قیامت درباره هر نگاهی که با آن تصاویر کرده است و از هر نگاهی که دیگران به تصاویر او کرده اند و هر فحشایی که به سبب آن رخ داده و همه تصاویری که دیگران توسط او منتشر کرده اند مورد پرسش قرار خواهد گرفت. نمیدانم تا کی باید گناهان دیگران را تحمل کند، اما امیدوارم الله از او درگذرد. بله دوستان عزیز، این شخص مرد، اما از خود گناهی را به جا گذاشت که معلوم نیست تا چه وقت ادامه خواهد داشت و چقدر انسانهای دیگر با دیدن اینها گناهکار و گمراه خواهند شد و به سبب این عمل رو به فحشا و زنا بیاورند.
از الله متعال می خواهیم که برای من توفیق توبه بدهد تا از آنچه که کرده ایم توبه بکنیم و دست بردار شویم. مبادا مانند این شخص شویم که بعد از مردنش هم گناهان به نام اعمال او افزوده می شود. خداوند بیامرزد مرا، شما را و همه مسلمانان را. پایان داستان.